درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستیم. در خدمت شهرام سنجابی گرامی هستم با 32مین برنامه از مجموعه تاریخ آذربایجان و ما همچنان در حکومت ناصرالدین شاه هستیم، به قول شهرام دوران مشعشع ناصرالدین شاه. بریم پیش شهرام سنجابی ببینیم که ادامه کار ناصرالدین شاه به چه صورته. شهرام جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و با درود فراوان به بینندگان گرامی شما در کانال ارزندتون و به درود بر تمام مبارزان راه آزادی ایران. سپاسگزارم از اینکه وقت گذاشتی و بازم اومدی در این برنامه شرکت کردیم. ما گوش میکنیم به صحبت‌های شما در ادامه کار ناصرالدین شاه. خواهش میکنم. ما در برنامه قبلی در مورد میرزا یوسف آشتیانی مصطفی الممالک صحبت کردیم. میرزا یوسف آشتیانی خب دو دوره این آقا صدر اعظم شد. یه دوره در واقع بین دوره اول و دومش سپهسالار اومد که تلاش کرد که یا همون میرزا حسین خان قزوینی معروف به سپهسالار که یک اصلاحات ایجاد کنه که طبق معمول تمام اصلاح طلبان در دوره قاجار با شکست مواجه میشه. حتی الان در موردش صحبت خواهیم کرد کامل. ولی دوره بعد از سپهسالار دوباره مصطفی الممالک به اصطلاح صدر اعظم میشه، یعنی دو دوره مختلف صدر اعظم میشه که بین این دو تا دوره سپهسالار قرار میگیره و در هر دو دوره دو تا عهدنامه ننگین به ایران تحمیل میشه و قسمت‌های مهمی از سرزمین ما جدا میشه. قسمت اولش در مربوط میشه به سال 1870 و جدایی قسمت مهمی از سیستان و بلوچستان از ایران. ماجراش هم در واقع از اینجا شروع میشه که افغان‌ها گاه و بیگاه حمله میکردن به منطقه سیستان و طبق همون عهدنامه ننگین پاریس که ناصرالدین شاه منعقد کرده بود که در برنامه قبلش اشاره کردیم مثلا از ماجراشو، این انگلستان در واقع در زمان اختلاف بین ایران و افغانستان انگلستان باید در واقع واسطه گری میکرد و مسئله رو حل میکرد و برای همین ناصرالدین شاه از دولت انگلستان میخواد که بیاد و واسطه گری کنه. اول انگلستان میگه اصلا آقا ما سیستان اصلا متعلق به ایران نمیدونیم اصلا. بعد بیاد به عنوان واسطه و میان یک شخصی به اسم فردریک گلدسمیت میاد و با چند نفر یک هیئت حکمیت تشکیل میده که از طرف ایران مسئولیتش جالبه بدونید با میرزا ملکم خان هستش، یکی از معروفترین انگلوفیل ها و بنیانگذار لوژ فراماسونری. ناصرالدین شاه اینو به عنوان در واقع ناصرالدین شاه و صدر اعظمش میرزا یوسف آشتیانی اینو میذاره به عنوان در واقع هیئت حکمیت و جالبه که میرزا ملکم خان حتی بلند نمیشه بره تا سیستان ببینه چه خبره، فقط با دو بار با گلدسمیت صحبت میکنه و قرارداد و هر چی که اون میگه رو در واقع امضا میکنن. گلدسمیت میاد در واقع توی اون چیزی که ادعایی که میکنه میگه این سیستان دو قسمت هستش و در واقع میاد از خلیج گوات تا ملک سیاه‌کوری خطی میکشه که و از رود هیرمند یعنی به غرب رود هیرمندو میگه این اسمشو میذاره سیستان داخلی، از شرق رود هیرمند میگه این در واقع سیستان خارجی هستش و این در واقع باید به افغانستان تعلق بگیره. خب و رود هیرمند داخل افغانستان میفته. بعد یه بیابانی هم تو این وسط میفته به نام بیابان هشتادن که در اونجا ایران نیرو مستقر میکنه، انگلیس اعتراض میکنه و نهایتا در سال 1267 یعنی بعد از این قرارداد، سالها بعد از این قرارداد، شخصی به اسم هنری دراموند ولف که وزیر در واقع مختار بریتانیا بود، حالا در مورد این آقا هم صحبت داریم حالا در آینده در مورد امتیازاتی که انگلستان در ایران میگیره، این آقا میاد نهایتا یه 39 تا علامت میذاره و به اصطلاح بخش مهمی از این جلگه هشتادن را هم از ایران جدا میکنن و به افغانستان واگذار میکنن. خب و همچنین قسمتی در این ماجرای گلدسمیت که در دو مرحله اجرا میشه، قسمتی از بلوچستان هم
جدا میشه و به هندوستان یا در واقع میگیم بریتانیای هند در واقع تعلق میگیره. این قضیه، این جدایی به اصطلاح تبعات بسیار فلاکتباری برای مردم اون منطقه داشت. سیستان از دوران باستان تا همین این ماجرا فاجعه انبار غله ایران بود، ولی بعد از اون بلافاصله افغان ها شروع کردن بند زدن، سد زدن و جالب بدونید که از اون زمان تا حتی بعد از حالا دورانی که حالا قرن 20 وارد میشیم، افغان ها به کمک آمریکایی ها در حدود 50 سد کوچک و بزرگ برای هیرمند میبندن. نتیجهش اینه که در سیستان خشک میشه و انبار غله ایران نابود میشه و یکی از عوامل قحطی که حالا میبینیم در پایان قرن 19 گریبان مردم رو میگیره، همین از بین رفتن در واقع انبار غله سیستان بودش. و جالبه که خود ناصرالدین شاه خطر رو حس میکنه و یه قسمت از اسناد وزارت خارجه بریتانیا هستش واسهتون میخونم. این مربوط میشه بایگانی اسناد وزارت خارجه انگلیس. یه جای ناصرالدین شاه به امین السلطان صدر اعظم می نویسه که بعدها البته آخرین صدر اعظم ناصرالدین شاه، میگه باید با سفارت انگلیس حرف بزنید و به اعلیسلطنه هم بنویسید که او هم در آنجا حرف بزند و بگوید که ترقو را افغان نباید آباد نماید، که زیرا که آبادی آنجا باعث نیامدن آب به سیستان است و این ضرر بی‌معنی است که به دولت ایران وارد می شود و نباید آباد شود. ولی رغم اینجور حرفا خب انگلستان کار خودش رو میکنه و سیستان رو از بین میبره. قسمت مهمی از مردم سیستان مجبور به ترک اون منطقه میشن و هنوز هم کم زود میبینید دیگه ما با این قضیه درگیر هستیم. مردم منطقه، فقری که نصیب منطقه شده در واقع از همینجا نشأت میگیره. و جالبه بدونید که مناطقی از سیستان در واقع از ایران جدا شدن امروزه در افغانستان به ولایت هلمند، فراه، نیمروز معروف هستند. این هم در واقع قسمت‌هایی که از ایران بخش از سیستان جدا شد. به هر حال بعد از این عهدنامه ننگین در واقع میرسیم به دوران در واقع صدارت کوتاه و بسیار پرماجرای میرزا حسین خان سپهسالار. میرزا حسین خان سپهسالار دوران عجیب غریبی با اینکه کوتاه است، ماجرا خیلی زیاد اتفاق میفته، حرف و حدیث در موردش خیلی زیاد هستش. ادعای اون رو در واقع فردی عوامفریب و سودجو در واقع و نزدیک به سیاست‌های انگلستان میدونن و ادعای فردی میشناسن که تلاش کرد تا اصلاحاتی رو در ایران پیش ببره. در واقع میرزا حسین خان سپهسالار، حالا من به اختصار میگم سپهسالار، فردی است که متعلق به نسل سوم اصلاحگران دوران قاجار هست. نسل اول همون عباس میرزا و میرزا قائم مقام فراهانی بود، نسل دوم امیرکبیر بود و او نسل سوم هستش و به نوعی با سپهسالار دیگه مشخص میشه که سلسله قاجار سلسله اصلاح ناپذیر است و هر کس که در واقع وارد میدان شود و اندکی هم بخواد تغییر بدهد، هرچند منافع ابرقدرت هم بخواد رعایت کنه، یا از سوی ابرقدرت رقیب یا از سوی ملایان در واقع و یا از سوی محافظه‌کاران دربار که اشرافیان فاسد دور شاه بودند در واقع برکنار خواهد شد و کارش متوقف خواهد شد. به هر حال میشه گفتش که از بعد از سپهسالار که کم کم فکر حذف ناصرالدین شاه یا فکر شکلگیری یک انقلاب در ایران شکل میگیره که حالا ما در برنامه‌های بعدی در مورد روشنفکران ایرانی و شکلگیری تفکر مشروطیت در ایران صحبت خواهیم کرد. خب سپهسالار میدونیم از افراد دیپلماتیکی بود که میشه گفت که دوره‌های دیپلماتیکیش رو یعنی طی کرد. در جای مختلف وزیر مختار بود یا سفیر ایران بود، ولی آفتاب سپهسالار زمانی طلوع میکنه که ناصرالدین شاه به اولین سفر به اصطلاح خارجی خودش میره
برای زیارت و عتقات. ناصرالدین شاه کلا 4 تا سفر خارجی میره، یکیش زیارتی بود، 3 تاش سیاحتی بود. بعدش خب میشه گفت اولین پادشاه ایران در تاریخ کل ایران هستش که به اصطلاح اقدام میکنه به سفر خارجی. خب ما قبلا داشتیم پادشاهانی مانند داریوش که تا اوکراین امروز هم رفته بود، یا تا یونان امروز، یا حتی مصر باستان، ولی همه اینها برای جنگ بوده و ما در تاریخ نداشتیم که پادشاهی برای سفر در واقع بلند شه و مملکت ترک کنه و بره سفر. خود نادرشاه هم به هندوستان رفت اما برای جنگ میره. به هر حال میرزا حسین خان سپهسالار زمانی که در استانبول وزیر مختار ایران بود، در اونجا با افرادی مانند به اصطلاح هم میرزا فتحعلی خان آخوندزاده که در تفلیس بود اون زمان و هم با میرزا ملکم خان که فردی به شدت غربگرا بودم در ارتباط بود و دقیقاً هم مصادف بود به زمانی که در عثمانی مدحت پاشا شروع کرده بود و اون دوره به اصطلاح تنظیمات یا مشروطه عثمانی شروع شده بود و عثمانی به اصطلاح داشت مدرنیزه و اروپاییزه میشد. اینها تو ذهن میرزا حسین خان سپهسالار بود و زمانی که ناصرالدین شاه تصمیم میگیره بره وارد محدوده خاک عثمانی بشه و بره به زیارت کربلا و نجف، خب طبق همون بسیار دیپلماتیک، پروتکل‌های دیپلماتیک، وزیر مختار ایران که سپهسالار باشه و البته اون زمان به عنوان سپهسالار مشهور نبود، بعداً این لقب رو که به عنوان وزیر جنگ میشه این لقب رو بهش میدن. در واقع سپهسالار میاد بهش ملحق میشه به ناصرالدین شاه و در طول این سفر سپهسالار دائم یادآوری میکنه وضع فلاکتبار ایران رو، بدبختی مردم رو، عقب ماندگی و متش مردم رو، و از اون طرف هم در واقع نشون میده که آقا ببین عثمانی داره تغییر میکنه، دنیا داره تغییر میکنه، ما داریم درجا میزنیم و این میره تو ذهن ناصرالدین شاه که این آدم به اصطلاح صاحب فکر و شعور و خردی هستش و حتی این دورانی بودش که ایران هم وبا اومده بود، تعداد زیاد از مردم کشته شده بودن، فقر و بدبختی در ایران داشت بیداد میکرد و خود ناصرالدین شاه حتی خود جایی مثل عراق رو هم با ایران مقایسه میکنه، متوجه میشه که چه فلاکتی در واقع مردم تحت امر او رو گرفتن. بنابراین از میرزا حسین خان دعوت میکنه که بیاد ایران و اولین بار در واقع وزارت اوقاف رو میده. کم کم خیلی زود رشد میکنه به اصطلاح سپهسالار و میشه به اصطلاح وزیر جنگ و نهایتاً صدارت اعظم رو به عهده میگیره. اصلاحاتی که میرزا حسین خان سپهسالار انجام میده رو من به ترتیب براتون میخونم در مورد اشتباهاتش و یکی از مهمترین اقداماتش که در واقع بردن ناصرالدین شاه به اروپا هم بودش خدمت شما گزارش میکنم. خب اصلاحاتی که سپهسالار انجام داد، اولین بحث قانونگذاری بود. مثلا کلا بحث قانون در دوران قاجار خودش تبدیل میشه به یک معضل. ما میشه گفت دوران قاجار به ویژه دوران ناصرالدین شاه با یک دوران بیقانونی روبرو هستیم. یعنی این حکام محلی که بیشترشون شاهزاده های قاجار هستن اصطلاحاً فعال مایشا هستن، یعنی هر چی که دلشون میخواد انجام میدن و کسی رو یارای مقابله با آنها نیستش. اینا در واقع قدرت اول هستن در ایالات و شهرهای بزرگ. نیروی دوم ملایان هستن. من در چند برنامه قبلی یک قسمت از کتاب حاج سیاح رو براتون خوندم و اونجا دیدید که ملایان دارای چه قدرت و اختیاری هستن و در بیشتر موارد ملایان و حکام محلی دست به دست هم میدادن و پوست مردم به معنی واقع کلمه میکندن و چیزی به نام قانون معنی نداشت و کم کم این قضیه سر صدای مردم رو در آورده بود. ما حتی در دوران چنگیز و در دوران مغول
کشور دارای، حتی اون سیستم مغول هم برای خودش قانونمند بود که به اصطلاح هم بهش میگفتن یاسای چنگیزی. حتی امروز هم در ترکیه به قانون میگن یاسا. مثلا به قانون اساسی در ترکیه میگن آنایاسا، یعنی قانون مادر، همون قانون اساسی. ولی خب ما در دوران قاجاروی، در دوران ناصری با خلق قانون مواجه هستیم و اولین بار کسی که میاد بعد از امیرکبیر بحث در واقع نوشتن قانون رو انجام میده همین آقای سپهسالار هستش و اقدام میکنه به بحث کاهش قدرت حکام و حفظ حقوق رعیت. از اتریش معلم نظامی استخدام میکنه، دارالفنون رو گسترش میده و مدرسه نظامی هم حتی میذاره، مدرسه نظامی به اسم اتا ماژوری که افسر تربیت کنه. و اقدام بسیار مهمی که انجام میده ایجاد عدلیه است. ایجاد عدلیه در زمان او به نوع میشه گفتش که یک پایه و اساسی میشه که در دوران مظفرالدین شاه که مردم دوباره خواستار عدالتخانه میشن، این در واقع یه راه پیدا میکنه برای شکل‌گیری مجلس و مشروطیت. بعد یه صندوقی میذاره به اسم صندوق عرایض که مردم بتونن شکایات خودشون رو از ماموران دولتی به اونجا ببرن. کارخانه اسلحه سازی میذاره، پستخانه میزنه و اولین تمبرهای ایران در واقع در همین دوران سپهسالار منتشر میشه و همچنین در بحث زبان فارسی هم تاثیرگذار هست و میخواد که به صورت ساده تر در واقع نامه‌های دولتی نگارش پیدا کنه، چون اون دوره نثر مستجب به شدت رواج پیدا کرده بود. حتی در به اصطلاح گزارش‌هایی که میشد با کلمات خیلی پیچیده عربی سعی کردن بنویسن که این قضیه باش جلوگیری میشه ازش. مدرسه سپهسالار رو در واقع تأسیس میکنه. فقط بگم که در مسجد مدرسه ایشون در واقع همسرش یکی از دختران فتحعلی شاه بود و باجناق یکی از سران فرقه اسماعیلیه محسوب میشد و خانومش به شدت یک زن مذهبی بود. به این به اصطلاح امامزاده ها و به اصطلاح جای زیاد معروف کمک میکرد به هیئت‌های مذهبی و حالا شاید تحت تاثیر همسرش ایشون میاد و این مسجد مدرسه معروف سپهسالار رو میزنه که هنوزم داریم. ما روزنامه‌های میزنه، مثل روزنامه‌های وقایع عدلیه، روزنامه نظامی میزنه، روزنامه به نام نظامی که اخبار ارتش رو میزد، مریخ، وطن و حتی سالنامه چاپ میکنه. و از اتریش دوباره مشاورین میاره برای بهبود وضعیت مالی دولت و همچنین در معادن و همچنین تأسیس زرابخانه و طرح سکه‌های جدید در این دوره هستش. خب اما اشتباهاتی که انجام میده، میشه گفت بزرگترین اشتباه سپهسالار بحث رواج خشخاش هستش. ایشون زمانی که وزیر مختار ایران در هند بود بعد میگه که بله ما اگر بریم بیاریم به خشخاش، با توجه به اینکه سود زیادی هم داره میتونیم درآمد خوبی داشته باشیم. حالا ما نمیدونیم آیا انگلیسی‌ها او رو به این کار ترغیب کردن نکردن، هرچند که ما گفتیم در مورد خاندان‌هایی که توی این قضیه کار میکردن، مانند خاندان بوشهری، خاندان نمازی با انگلیسی‌ها و ساسون‌های تو بغداد، در موردش قبلا صحبت کردیم. به هر حال این ماجرا که ایشون تشویق میکنه کشاورزان ایرانی رو به کشت خشخاش، بلای جان ایرانی ها میشه. یعنی کشاورزان رو میارن، گندم رو کنار میذارن، به خشخاش رو میارن و این باعث شکل‌گیری قحطی میشه. من براتون دقیقا یک قسمت رو براتون میخونم. این از خود کنسول انگلیس اینو گفته. کنسول انگلیس در بوشهر میگه چند سال قبل سود حاصل از تریاک توجه ایرانیان را جلب کرد و تقریبا تمامی اراضی موجود و مناسب در یزد و اصفهان و جاهای دیگر به کشت خشخاش اختصاص یافت و کشت غلات و سایر محصولات پشت گوش انداخته شد.
این مسئله با خشکسالی و سایر عوامل تلفیق شد و منجر به قحطی سال 1871 و 1872 گشت. این اشتباه بزرگ فاجعه بار به اصطلاح سپهسالار بود. اشتباه دیگر ایشون در واقع دادن امتیاز مربوط به رویتر بود که به نوعی باعث بانی برکناری خودش هم میشه. اما برسیم به یک اولین سفر و معروفترین سفر ناصرالدین شاه به اروپا که با پافشاری میرزا حسین خان سپهسالار انجام میگیره. ناصرالدین شاه اول خیلی این قضیه تن نمیداد، حتی استخاره میکنه، 2 بارم استخاره میکنه، هر 2 بار بد، اولی بد میاد، دومی خیلی بد میاد، ولی به هر ترتیب که هستش سپهسالار وادارش میکنه که در واقع ناصرالدین شاه رو در واقع از تهران و از ایران بکنه و اون رو به اروپا ببره و دنیای جدید رو به او نشان بده. تا قبل از این چیزهایی که از اروپایی ایرانی ها میدیدن خب توصیفاتی بود که خبرهایی می بود که خب کسانی که رفته بودن سفر کرده بودن خبر می آوردن و ناصرالدین شاه فقط از طریق شنیداری یا شاید تصاویری که واسش می آوردن میدونست که مثلا در فرنگی یا اروپا یا همون فرنگستان چه خبره. به هر حال سپهسالار ناصرالدین شاه رو راضی کرد. آخوندا راضی به این سفر نبودن، آخوندا میترسیدن اگر ناصرالدین شاه بره و به اصطلاح فرنگستان و بلاد کفار رو ببینه تحت تاثیر این ماجرا بیاد و اصلاحات غربی رو در ایران اجرا کنه و به ناصرالدین شاه توصیه میکردن که به این سفر نره. ولی سپهسالار این کار رو انجام میده و جالب بدونید که امروزه در متون تاریخی که حالا جمهوری اسلامی می‌نویسه یا رسانه‌های جمهوری اسلامی سپهسالار جزو در واقع دیپلمات‌ها و کارگزاران حکومتی دوران ناصرالدین شاه است، دوران ناصری هستش که به شدت مورد نقد قرار میگیره و از او به عنوان فردی غربگرا و عامل بیگانه یاد میشه. به هر حال یک هیئت 100 نفری شکل میگیره. در نخوش هم جالب هست 100 نفر رو ناصرالدین شاه به خودش میبره که توشون 12 تا وزیر هستش. در بین همسران تنها انیسه دوله هست. در مورد انیسه دوله در برنامه قبل صحبت کردیم، زنی که بسیار در ناصرالدین شاه نفوذ داشت و وقتی که میفهمه ناصرالدین شاه میخواد به فرنگ بره پافشاری میکنه که منم باید بیام و به نوعی نظر خودش رو به ناصرالدین شاه تحمیل میکنه و قرار میشه انیسه دوله و 2 یا 3 نفر از ندیمه‌هاش هم ناصرالدین شاه رو در این سفر همراهی کنن. بعد حتی به اصطلاح قهوه‌چی ناصرالدین شاه هم باش میاد. قهوه‌چی کارش چون به این علت بود که باید یک کسی می بود که قلیون ناصرالدین شاه رو آماده کنه، چاق کنه، پس اونم باید حتما حضور می داشت و این هیئت 100 نفر حرکت میکنه و جالبه که کشور برای چند ماه از وجود شاه، صدر اعظم و 12 وزیر خالی میمونه و هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. یک علتش این بودش که خب حکام محلی بیشتر کشور رو اداره میکردن. خب زیاد اینجا به وجود ناصرالدین شاه نیازی نبود. یه چیز شبیه وضعیتی که الان ایران داره که میگن آقا دیگه رئیسی نیستش، کشور داره اداره میشه همچنان و بود و نبود زیاد فرقی نمیکنه. ناصرالدین شاه همچین داستانی داشته و فقط این بحث حمله خارجی ممکن بود که با توجه به اینکه ناصرالدین شاه خودش مهمان دولت‌های روس و دولت انگلیس بود توی این قضیه، این هم مثلا معنی نداشت که اونا بخوان در چه شرایطی ایران رو مورد حمله قرار بدن. به هر حال ناصرالدین شاه حدود 4 هفته فقط طول میکشه تا به اصطلاح با این خدم و حشم از کوههای سر به فلک کشیده البرز عبور کنن و به انزلی برسن. فقط از تهران تا انزلی در اون روزگار 4 هفته طول میکشه و سوار کشتی میشن. از کشتی با دره مازندران میرن به، اگر اشتباه نکنم، به آستارخان و بعد هم با یک کشتی دیگری از رود ولگا میگذرن تا به جایی که خط آهن روسیه شروع میشه و با اون خط آهن به مسکو میرن.
در مسکو و بعد از اونجا به سن پترزبورگ میرن. در سن پترزبورگ که پایتخت بوده مورد احترام به اصطلاح و استقبال شدید تزاروس قرار میگیره. مراسم رژه، رقص‌های مختلف برایشون اجرا میکنن تا اینکه برنامه میشه که درباریان و اشراف روس قرار میشه با ناصرالدین دیدار کنن و همسر تزار میگه که خانم در واقع ملکه ایران هم حتما باشه، فقط لطف کنن اون روبنده رو وردارن، بدون روبنده تشریف بیارن به مهمانی. بعد وقتی همراهان میشنون همه یکه میخورن، یعنی چی روبنده رو ورداره؟ این یه داستانی میشه یعنی، و اینا میگن که اگر این کارو بکنن خبرش به ملایان در تهران برسه اینها بلوایی به راه میندازن. شما ببینید که حتی چه حکومت خودش در برابر ملایان ضعیف میبینه و چقدر ملایان قدرت داره که حتی اینها در روسی هستن از ترس اینکه مبادا خبرش برسه به ملایان در ایران در واقع دچار یه سردرگمی هستن و نهایتا میرزا حسین سپهسالار برای اینکه سفر ادامه پیدا کنه به ناصرالدین شاه میگه که شما در واقع انیس‌الدوله رو به ایران برگردونید، که این براش البته گرون تمام میشه چون انیس‌الدوله به شدت شاکی میشه و تصمیم میگیره انتقام بگیره از سپهسالار سر همین ماجرا، کینه‌ای که به دل میگیره و با ناراحتی برمیگرده و از زمانی که برمیگرده سریع میره به سراغ ملای تهران و تحریک میکنه ملاها رو. میگه شما نمیدونید چه خبره. ناصرالدین شاه نمیدونم میره تو مراسم لهو و لعب، این خانوم‌های نمیدونم برهنه اروپایی جلوش میرقصن، این مگه مسلمون نیست؟ همه اینا زیر سر سپهسالاره که داره شاه رو میخواد در واقع به فسق و فجور و اصلا به بیدینی بکشه. قشنگ اصلا تحریک میکنه ملاها رو در ایران، تحریک میکنه بر علیه سپهسالار که این بعد با اشتباه بعدی سپهسالار که همراه میشه که اون قضیه رویتر هست باعث برکناریش میشه. به هر حال اینها از روسیه و سن پترزبورگ با کشتی میرن به سمت آلمان و بعد به سمت انگلستان. در انگلستان مورد در واقع استقبال ملکه ویکتوریا قرار میگیره. انگلستان در اوج قدرت خودش هستش و ملکه بهش لقب شوالیه بنتشراپ رو میده، بالاترین نشان سلطنتی انگلستان به ناصرالدین شاه تعلق میگیره. بعد از اون دوباره با کشتی برمیگردن به سمت فرانسه، اتریش، ایتالیا و عثمانی و سرانجام از همون راه زمینی هم اینها به ایران برمیگردن. به هر حال زمانی که به تهران میرسه ناصرالدین شاه، در تهران بلوای به راه افتاده. یکی از ماجرا دقیقاً این مسئله این بود که سپهسالار میاد و با یک تاجر یهودی به اسم بارون جولیوس دورویتر، یک در واقع تاجر یهودی انگلیسی بود، یک قراردادی میبنده که به نوعی بهره برداری از تمام منابع طبیعی کشور رو به این واگذار میکنه در مقابل ساخت راهن در ایران و توسعه پروژه های صنعتی در ایران. این قضیه به اصطلاح هم مورد اعتراض روسیه قرار میگیره این قضیه و به اصطلاح خب روسا به نوع ملاها رو انگولک میکنن. ملاها هم چون قضیه سپهسالار شنیده بودن که بله مثلا تحریکاتی که انیس‌الدوله انجام داده بود دیگه بلوای راه میندازن که ناصرالدین شاه مجبور میشه این قرارداد رو در واقع باطل کنه. البته ماجرای رویتر در خود اروپا هم خیلی سر و صدا کرد و خود اروپایی هم دولت مرد اروپایی هم خیلی تعجب کردن که چگونه به این راحتی ایرانی ها مملکت خودشون رو در اختیار یک تاجر انگلیسی قرار میدن. این قرارداد میخوام ببینم این انعکاس این قرارداد در اروپایی ها و سیاستمداران اروپایی تاثیرش چنان هستش که من یه نقل قولی رو از لورد کرزن براتون میخونم که این نوشته متعلق به 20 سال بعد از این قرارداد هستش. ببینید که در مورد این قرارداد این فرد که خودش انگلیسی هستش چی میگه.
پیش از این راجع به امتیاز اصلی و معروف سال 1872 رویتر اشاراتی نمودم. این موضوع به قدری در اروپا ایجاد هیجان کرد به خاطر وجود وجه مقایسه بین آن سند و امتیازنامه بانک شاهنشاهی. در مورد بانک شاهنشاهی بعداً صحبت میکنم ماجراشو. و هم از لحاظ اینکه برجسته ترین نمونه تاریخی از شیوه کار بی‌بندوبار ایران برای تجارت خویش به دست آمده باشد، قصد دارم مشخصات عمده آن را در اینجا شرح دهم. طرح رویتر عالی ترین مرحله دوره‌ای از احساسات جدی و صمیمانه انگلوفیلی در تهران و آن شاهکار سیاسی میرزا حسین خان صدراعظم مقتدر بود. وقتی که متن آن به نظر اهل جهان رسید، دریافتند که مشتمل بر کامل ترین مواد و واگذاری در بست کلیه منافع صنعتی کشور در دست خارجی است که مانند آن هرگز به وهم و گمان احدی در نیامده بود و تاریخ سابقه نداشته است. این بود سند حیرت انگیزی که انتشارش طوفان هیجان در اروپا برانگیخت. بعد البته مشخص شد که به اصطلاح برای این قرارداد میرزا حسین خان صدراعظم 50,000 لیره استرلینگ رشوه گرفت از شخص رویتر. رویتر همون کسی است که بنیانگذار خبرگزاری رویتر هستش. یعنی شما میشناسید به اسم خبرگزاری رویتر، هم در واقع بنیانگذارش همین فرد هستش. 20,000 لیره هم رشوه به میرزا ملکم خان داده میشه و 20,000 لیره هم به حاج محسن خان معین الملک و منیرالدوله. خب این ماجرا و به اصطلاح این سیستم کار، یعنی رشوه دادن به مقامات حکومتی توسط در واقع نیروهای خارجی و تلاش در گرفتن امتیازات، در واقع تبدیل به یک فرمول میشه. هنوزم که هنوز شما میدونید الان هم در ایران این افرادی که در ایران هستن به عنوان کارگزار حکومتی، میدونیم که بعضیشون تحت زیر سلطه سیاست غرب هستن، بعضیشون زیر سلطه سیاست شرق و اینها در واقع به پول‌های به اینها داده میشه. اینها قراردادهای میبندن که بعضی از آنها 100 سال بعد 50 سال بعد مواد و مفاد اینها مشخص بشه. نمونهش میتونم از همین قرارداد بین 25 سال بین ایران و چین صحبت کنیم که تا خود امروز هم کسی نمیداند که این ماجرای قرارداد ایران و چین چی هستش. یا قضیه برجام که ظریف اینو امضا کرد و جالبه بدونیم علیرغم که حتی خود نمایندگان مجلس بدونن که بدانن که این چه بوده، فقط در چند دقیقه خیلی سریع به خاطر حکم خامنه‌ای سریع این رو تصویب کردن و تا خود امروز هم نمیدونن کسی. آقا این برجامی که حالا بعدن ترامپ لطف کردن از بین برد، این اصلا چی بود و چه قضیه قرار بود اتفاق بیفته. به هر حال به قول یکی داستان است پر از آب چشم. بر روی زمانی که ناصری‌شاه به تهران وارد میشه، میبینی اصلا اوضاع تهران به هم ریخته است. آشوب ملایان سر این قضیه سر و صدا به راه انداختن و همگی خواستار برکناری سپهسالار میشن. ناصرالدین شاه از سپهسالار میخواد که در واقع استعفا بده و اونو به عنوان حاکم رشت در واقع میگمارد. سپهسالار خیلی میترس از این ماجرا و احساس میکنه که نکنه همون داستان امیرکبیر داره برش اتفاق میفته، چون میده اول امیرکبیر حاکم کاشان کردن بعد کشتنش. و عرضم به خدمتتون که متنی هستش که حالا من به ناصریشو به میرزا سپهسالار نوشته بعد از 5 روز بعد از بازگشت به تهران. کارها پیچیده است، وزرا تعیین شدند و میشوند، امور عمده بر عهده شوراست. یعنی به جای صدارت مقام صدارت یک شورا تشکیل میشه. خودم بالای سر کار هستم، مال دولت تلف نشود. در مورد وزارت خارجه حکم احضار شما میرسد. یعنی بهش میگه چند ماه بعد من به شما وزیر خارجه میکنم. راست هم میگه، اینو عملی میکنه، یعنی میذاره ناب و آسوبیا بیفته، این دشمنی ها با در واقع با سپهسالار تموم بشه، بعد میکنه ازش وزیر خارجه. ما را ملون المزاج ندانید. یعنی گویا این مشهور شده بود که ناصرالدین شاه چیز در واقع
یه آدم دهنبین و ملون المزاجیه. کارها روی هم مانده. یک وزیر بسیار بزرگ باید او را انجام دهد. اگر کوتاهی کنید شرط نوکری را به جا نیاورده اید. خود ناصر شاه میدونه که در واقع سپهسالار نگرانه و ممکنه به اصطلاح حالا یا اصلا بذاره فرار کنه. در حضور شما سایر وزرا هم نمیتواند خلافی در کارهای سپرده به خود بکنند. به وزرا و شاهزاده چیزی نگویید که باعث توحش و رنجش شود. یعنی یه چیزی نگو آقا اونا مثلا یا تحریک کنی یا مثلا بعدم من ناراحت بشم از تو. و میرزا حسین خان بهش چی میگه؟ میگه سارق نبودم و اجازه سرقت هم نمیدادم. سپهسالار ادعا میکنه در دوران من یک نفر چوب نخورد، به اقوام و اشایر خود ندادم و به مسلط به مردم نکردم، یعنی فامیله خودم رو در واقع پست بهشون ندادم. بعد عرضم خدمتون که چیزی که هست در مورد حالا چون در مورد سپهسالار صحبت میکنیم، من یه سری موادی هم میخونم که کاری که ایشون انجام داده به عنوان تشکیلات جدید عدلی هم آشنا بشیم. 6 تا مجلس جدا، یعنی 6 اداره ایجاد میکنه در دل این عدلیه به عنوان تنظیم قانون، تحقیق جنایات، اجرا، املاک و تجارت. قانون وزارت عدلیه اعظم رو مینویسه در 119 بند که در 30 خرداد 1250 تصویب میکنه. استقلال دستگاه قضایی رو اولین بار در واقع در دوران قاجار ایجاد میکنه که این مورد در واقع مشخص ملایی که دلیلی که از سپهسالار نفرت داشتن همین قضیه بودش. برپایی عدالتخانه در ولایات، چون میدونید ملاها اصلا دستگاه قضا تا پیش از همین داستان سپهسالار به صورت 100% در دست ملایان بود و به اصطلاح حکام شهر بودن که تصمیم میگرفتن که خب اولین بار سپهسالار جلوی اینا وای میسه، ولی بعدها در دوران رضا شاه بزرگ هستش که با چک گرفتن دادگستری و خب اون تشکیلاتی که علی اکبر داور ایجاد میکنه کلا ملاها از بحث قضاوت کنار گذاشته میشن. ایجاد پست های امین عدلیه، رئیس عدالتخانه و ناظر عدلیه به اصطلاح مدعی العموم یا همون دادستان. بعد رسیدگی به هر نوع تقصیر صرفاً بر عهده عدلیه قرار گرفت. دستورنامه وزیر عدلیه در راستای فرمان شاه به همه حکام کشور صادر شد و در روزنامه رسمی هم چاپ گردید. قوانین و تشکیلات تازه و تساوی رعیت و حاکم در برابر قانون با استقبال مردم روبرو شد که میرزا حسین خان بعدا هم به همین نامی که تو هم عرض کردم به ناصر شاه می‌نویسه، میگه در دوران من نه یک نفر چوب خورد و در واقع گوش کسی هم بریده نشد. البته خب سپهسالار معروف است به مالندوزی و این آقا حالا ادعاهایی داره درباره بحثه که من پول رو از کجا بردم. ادعاهایی میکنه که یکیش میگه که به اصطلاح یک ثروتمند معروف عثمانی بود، قتلی انجام داده بود و من اینو کمکش کردم، براش مسئول دیپلماتیک درست کردم و فرارش دادم به اروپا. این در قبال کمکی که چیز کردم به اصطلاح پیش کردم در واقع یه پول هنگفتی به من داد، یعنی 100,000 لیره طلا به من داد. بعد یا یه جای دیگه ادعا میکنه که با جناق من، یعنی همون آقا خان، در واقع یک مسابقه اسطوانی به نام من شرط بندی میکنه، پول هنگفتی رو برنده میشه. چون ثروتی که داشتش در حدود 150,000 لیره استرلینگ ثروت به اصطلاح همین جناب سپهسالار بود که ایشون این توجیهات می آورد که این پولا از کجا به من رسیده. یا حتی ادعا میکنه در 2 نفر تاجر ایرانی در بمبئی فوت میکنن و ثروتشون رو به منو میکنن وکیل خودشون و ثروتشون به من واگذار میکنن. این هم در واقع از ثروت هنگفت جناب میرزا حسین خان سپهسالار. و ما بعد از این وارد دوره میشیم که دوباره میرزا یوسف آشتیانی وارد صحنه میشه و به اصطلاح در اون قرارداد آخال، قرارداد ننگین آخال که به اصطلاح میشه گفتش که آسیای میانه که همیشه یکی از قسمت‌های مهمی از ایران بود، چه در دوران باستان چه در دوران بعد از اسلام. می‌بینیم خراسان قسمت بسیار مهمی بودش که بعد از اسلام به عنوان حتی تا چند قرن تا قبل از حمله مغول
هم مرکز مقاومت ها در برابر عراق بود، هم یک مرکزی بود برای تجدید دوباره فرهنگ ایرانی. قسمت شمالی خراسان که شامل همین سمرقند و بخارا و مرو و بقیه منطقه خوارزم بود، در همین قرارداد آخال از ایران جدا میشه. شرح این ماجرا رو میذارم برای برنامه بعد. اگر پرسشی هست من در خدمت شما هستم. سپاسگزارم شهرام جان، واقعا چقدر دردآور و سخت بود این اتفاقاتی که در ایران میفته و به نظر من یه بخش زیادی زیر سر همین ملایانه، به خاطر تحمیق کلا جامعه و یعنی بردن مسائل به واقعا به مسائل غیر ضروری، به مسائل و دخالت تو سیاست و اینا همیشه مشکل درست میکنن، به جای اینکه مثلا بیان یه راهنمایی که اصلا نیستن که خودشون هم آدمای بی سوادی بودن و این یعنی فکر میکنم که در دوران قاجار اینا بیشترین رشد هم میکنن برای دخالت در سیاست و اینا. در حقیقت زمینه‌های این انقلاب اسلامی از دوران قاجار داره شکل میگیره این قضیه و بعدم کمپانی های بزرگ، حالا اون موقع که هنوز مثلا کمپانی نفتی انقدر گردن کلوف نشده بودن، ولی به هر حال کمپانی بزرگی که میخواستن دزدی کنن از این کشورها به اصطلاح از مستعمراتشون، این اسلام خیلی وسیله خوبی بود برایشون، برای اینکه میتونستن مردم رو نادان بی سواد نگه دارن به کمک ملاها و یعنی میتونم بگم گماشتهشون اینا بود. حالا شما چون متخصص تاریخ هستی نظرت چیه راجع به این که ملاها چه نقش مخربی داشتن در جوامع؟ ببینید، ما در دوره قاجار یه مثلث شیطانی مثل یک حلقه میفته گردن مردم ایران. یک بخشش، یک زلش در واقع استعمار هست، استعمار خارجی هست که این استعمار تمام تلاشش اینه که افراد کسانی که دور شاه رو احاطه کردن یا نیروهای خودش رو در اونجا بگمارد یا نیروهای وطن پرست رو حذف کنه، که چنان که دیدیم در مورد امیرکبیر و قائم مقام این کاملا اتفاق افتاد. و یا حالا کاری که انجام میده، امتیازاتی که میگیره، حالا نمونهش حالا دیدیم، حالا رویتر در جلسه بعدی هم حالا آشنا میشیم با بحث بانک شاهشه، بحث تنباکو. و این استعمار حالا فقط توی دربار فعالیت نمیکنه، بلکه مهمترین بازوش همین روحانیون هستن و جالبه که از این روحانیون هم روس‌ها استفاده میکنن هم انگلیس‌ها. ما تو قضیه محمد شاه هم دیدیم که در واقع ملایان چیکار میکردن و روس‌ها چجوری با این کار میکردن و به اصطلاح یکی از مواردی که در همون دوره محمد شاه مشکلی که با انگلیسی‌ها داشت که آقا ارتباط تو با این ملاها قطع کن، شما چرا اونا رو در واقع دارید علیه ما دارید تحریک میکنید. و این ملایان در واقع یکی از بازوهای مهم استعمار بودن. دومی استثمار بود که استثمار به نوعی هم توسط حکومت و عوامل حکومتی انجام میشد، یعنی فقیر کردن مردم، عدم در واقع کمک به توسعه کشور هستش. و سوم از همه بدتر چیزی که شما اشاره کردید، تحمیق یا استحمار. استحمار لا شاید یکی بیادبانه باشه، یعنی ببخشید خر کردن، مردم را حمار کردن. خب این یکی از، یعنی این دوتا ضلع اولی در واقع با این کامل میشد، اصلا با نادان نگه داشته شدن مردم بود که اون دوتا قبلی امکان پذیر میشد. شما میبینید امیرکبیر که میاد اولین کاری که انجام میده در واقع شروع میکنه به ایجاد دارالفنون، یعنی متوجه میشه که این مملکت اولین مشکلش بی سواد و عقب مانده بودن یک جامعه هستش. ملایان هنوزم که هنوزه در واقع، حالا با اینکه ما الان اینترنت رو داریم، خیلی حالا موقعیتایی که هستش که مردم میتونن رشد کنن، ولی هنوزم که هنوزه با رسانه هایی که داره، با به اصطلاح هیئت های مذهبی که داره، هیئت های گسترده مذهبی و پول های بسیار هنگفتی که خرج حوزه علمی هیئت های مذهبی میکنه یا شبکه های تلویزیونی داره، تلاش میکنه به اصطلاح امروزی با دیس اینفورمیشن و میس اینفورمیشن، یعنی ندادن اطلاعات لازم و یا دادن اطلاعات غلط، مردم رو نادان نگه داره. ما اینو کاملا داریم میبینیم. بحثایی که در مورد تاریخ ادعا میکنه، مثلا نمونهشو بهتون میگم، مثلا ادعایی که در مورد جدای بحرین از ایران میکنه در دهه 40 که میگه آقا اینو مثلا شاه مثلا به انگلیس هدیه دادش.
در صورتی که این قضیه در واقع در دوره قاجار اتفاق میفته، در دوران اصلا وزارت خارجه مصدق اتفاق میفته، یا خیلی چیزهای دیگر در واقع وارونه به مردم نشون میده. و یا مثلا مسائل مذهبی که میشه گفت در 10 سال اخیر دیگه به حالت اصلا خنده‌دار رسیده، یعنی به ادعای مطرح میشه که حالا به لطف شبکه‌های مجازی مردم پخش میشه، مردم میخونن یا میشنون و ادعای عجیب و غریب در مورد، حالا چه در مورد خود امامان شیعه، چه در مورد خود خامنه‌ای و خمینی، ادعا و معجزات عجیب غریب مذهبی و همه اینها واسه عقب نگه داشتن مردمه. و یا حتی ادعاهای دروغی که در واقع ملایان در مورد غرب میکنن، یعنی برای اینکه بگن که ما خیلی کشورمون عالیه، همه چیز خیلی خوب هستش، همیشه تلاش میکنن که آقا غرب اصلا در واقع یک گویا یک سکس لنده، مردم به جز بندوباری در غرب کار دیگه ای ندارن، اونجا همیشه سیل میاد، زلزله میاد، بی خانمان ها در آمریکا همه در واقع مردم آمریکا هم بی خانمانن. ما مردممون خوشبختانه خیلی همه چی عالیه، موشکم داریم، پوشکم داریم، نانو تکنولوژی هم داریم و حرف اولم در تولید علم در جهان. بله، همین اینترنت هم فیلتر میکنن. اصلا این فیلترینگ که تو اینترنت ایران هست هیچ جای دیگه دنیا نیست. بله، همین اینترنت. و مهمترش خیلی جالب بدونید مثلا سال 1188 ملایان به سراغ یوتیوب رفتن. اصلا یوتیوب چیزی نیستش که مثلا بخوام بگیم که میره با ما حالا بخواد یک شورش رو با یوتیوب راه انداخت چیزی. اینا سال 1388 یعنی اولین فیلترهایی که در جمهوری اسلامی انجام دادن روی شبکه یوتیوب بود. به خاطر یوتیوب میتونه به عنوان یک برنامه آموزشی جهت آگاهسازی ملت صورت بگیره. درست. و اینو در واقع قیچیش کردن و مردم از اون محروم کردن. بله. بله، سپاسگزارم از وقتت و تا دیداری بعد. بدرود. سپاسگزارم. بدرود.